السلام علیکم بانوان عزیز، خواهران عزیز، مادران عزیز، شما را با روزی عید بانوان، عید مادران، 8 مرد تبریک و مبارکباد گفته به شما عمری دراز، سلامتی بر دوام و خوشی های زندگی را آرزومندم. مادر بزرگ است، شخصی نیست که مادرش را دوست ندارد، شخصی نیست که درباره مادر ثنا نگفته باشد، شخصی نیست که به مادر خود احترام نداشته باشد و مادر با فرزند دائما احترام دارند و جان و جگربند هستند. از خوردیش فرزند را مادر به وایه میرساند و این مهر است که با چری سفیدش مهرش را به فرزند میدهد و فرزند مادر را دوست میدارد. یک دو بیتی میخواهم برای مادران خوانم. آچم گومی دیلکم گم زنه دانه دانشک قطره قطرهشک در بری رو میزنه قشلاقه که دور در کوهستان دارم یک آچه نورانی نالان دارم. ای آچه جان تو مسوز از بری من، از بحر خدا دعا بکن در حق من، از بحر خدا دعا بکن در حق من. ای لبلبک یاو کمی شکا زرد شده ای در فراق مادر دلکم گرد شده. ای آچم گومی دلکم گم زنه آچم گومی دلکم گم زنه دی دانه دانش قطره قطرش در بری رو میزنه. عید مبارک مادران عزیز.